سلام، من علی‌ام و توی قصه می‌خوام راجع به دالی زوم باهاتون صحبت کنم. دالی زوم یکی دیگه از تکنیک‌های جذاب سینماییه که اولین بار توسط آلفرد هیچکاک از اون استفاده شد. بعد از اون هم از این تکنیک تو فیلم‌های دیگه استفاده کردن. بریم با هم چند نمونه رو ببینیم. فیلم رو وارد پریمیر می‌کنیم. با گرفتن کلید از اون یه کپی می‌گیریم و اون رو بالا قرار میدیم. نشانگر فیلم رو تقریبا اینجا می‌ذاریم. بالای رو انتخاب و اوپاسیتی رو روی 50 قرار میدیم. حالا میریم به اول فیلم. از قسمت افکت کنترل برای اسکیل کی فریم می‌سازیم. اسکیل رو بزرگتر می‌کنیم. حالا میریم به یک کی فریم به آخر. با تغییر اسکیل به حالت اول خودش کی فریم دیگه‌ای برای ما می‌سازه. حالا این دوتا رو به حالت انتخاب در میاریم. بر روی یکی از اونها کلیک راست می‌کنیم و ایسین رو می‌زنیم. این بار برای پوزیشن کی فریم می‌سازیم و اون تا جایی که تقریبا دو تصویر روی هم قرار بگیرن تغییر میدیم. به آخر فیلم میریم و این بار دو تصویر رو روی همدیگه قرار میدیم. حالا بعد از انتخاب دو کی فریم کلیک راست میکنیم، تمپورال اینترپولیشن و ایسینگ. فیلم لایه پایین رو پاک میکنیم، اوپاسیتی رو به 100 برمیگردونیم. بریم که قبل و بعد کار رو ببینیم. مرسی که تا پایین این قسمت با من همراه بودید. تا قسمت بعد فعلا.